درود دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون آکادمی بهار عسکری و من بهار عسکری هستم و باعث افتخارمه که قرار این کیف فوق العاده زیبا رو بهتون آموزش بدم. یک کیف پرطرفدار، سایزش بسیار کاربردی هستش و همچنین برای شمایی که سختت هست آستردوزی بکنی و اینها، این کیف خیلی خیلی کاربردیه چون که از دو بخش تشکیل شده، یک کیف داخلی و یک کیف بیرونی که به این شکل هستش و شما میتونید این کیف رو هم توش کیسه ساده بذارید و هم این مدل بافتی که بهتون آموزش دادم. همچنین میتونید با نخهای متفاوت این باف رو انجام بدید. نکته مهم این هست که شما میتونید رنگ‌ها رو خودتون تغییر بدید، میتونید رنگ‌های بسیار متضاد هم استفاده کنید، میتونید از نخهای پولکدار استفاده بکنید برای روی کار که الان خیلی مد شده و ترند هست، یا نخهای مدل مرواریدی برای کیف بیرونی و کیف داخلی رو ساده ببافید با یک رنگ دیگه. دستتون بسیار بازه و منتظر کارهای فوق العاده زیباتون هستم. من از نخهای رافیای نواری استفاده کردم و برای هر کدوم از این کیف ها کمتر از یک کلاف مصرف شده، ولی خب باید 2 تا کلاف داشته باشین. شما میتونید کیف رو هم رنگ ببافید 2 تاش رو، یا اینکه همونطوری که گفتم رنگ های متفاوت یا رنگ هایی که توی یک طیف هستن رو استفاده بکنید و کار فوق العاده ای رو داشته باشید. این کیف بسیار زیباست، خودم خیلی دوستش دارم و امروز دارم میرم بیرون میخوام استفادهش کنم. امیدوارم که شما بافتش رو بزنید و لذتش رو ببرید. تا آخر ویدیو همراه باشید. من هم کیف بیرونی رو به شما کامل آموزش دادم و هم کیف داخلی رو. بریم که آموزشش رو با هم شروع کنیم. قبل از اون حتما مطمئن شو که این کانال رو سابسکرایب دارید چون آموزش‌های فوق‌العاده‌ای در انتظارته. دوستای نازنینم، من همونطوری که خدمتتون عرض کردم از 2 رنگ استفاده میکنم. البته خیلی تفاوت نداره با هم، ببینید یه درجه با هم اختلاف دارن، ولی خب احساس کردم که اینجوری زیباتر میشه. شما میتونید به صورت همرنگ یا 2 تا رنگ بسیار متضاد انتخاب بکنید و بافتتون رو انجام بدید. میخوام اول قسمت بیرونی کیف رو با رنگ تیره تر و قسمت داخلی کیف رو با رنگ روشن‌تر بافت بزنم. همونطوری که گفتم شما میتونید از هر نخی برای بافت این کیف زیبا استفاده بکنید. یکی از کیف هایی هست که خیلی الان ترند هستش و خیلی جدید و یونیکه. زود ببافیدش و از بافتش لذت ببرید و همونطور که گفتم با هر نخی میتونید اینو ببافید. مکرمه کتان و نخهای کاغذی، رافیه تابیده یا هر چیز دیگه. خب برای اینکه این بافت رو انجام بدیم من اول میام کفی کیف اصلی رو میبافم و بعد کفی کیف داخلی رو بهتون آموزش میدم. خب قلاب شماره 3.5 رو بر میدارم و ما باید تعداد زنجیره هامون ضریبی از 3 باشه. خب من 42 تا زنجیره میزنم. خب 42 تا زنجیره شروع میکنم به زدن. اول 42 تا رو میزنم به اضافه 5 تا زنجیره میکنم، یعنی عملا 42 به اضافه 5 میشه 47 تا زنجیره. خب زنجیره ها رو برای این کیف اولش قشنگ ریز بزنید. حالا اولین پایه ذره سخت هست، پس من 47 تا پایه زنجیره میزنم به این ترتیب. ببینید 47 تا. خب بعد از اینکه 47 زنجیره رو زدیم میایم و توی زنجیره 8 پایه بلند میبافیم. خب به این صورت ببینید دوستان نازنینم 1 2 3 4 5 6 7 و توی زنجیره 8 از طرف قلاب میام و یه دونه پایه بلند میبافم. خب بعد از اینکه پایه بلند رو بافتیم ببینید 2 تا زنجیره میزنم. خب و بعد 2 تا زنجیره رها میکنم و تو زنجیره 3 میام و پایه بلند میبافم. مجدد 2 تا زنجیره، 2 تا پایه از زنجیره ها به 2 تا زنجیره رها و توی زنجیره 3 یه دونه پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره، 2 تا زنجیره رها و توی زنجیره 3 پایه بلند بافته میشه تا انتها. به این ترتیب باید بافتتون رو انجام بدید. دوباره 2 تا زنجیره، 2 تا از این زنجیره ها رو رها میکنم و تو زنجیره 3 پایه بلند.
تا انتها باید 14 تا از این فضاهای 2 زنجیره‌ای داشته باشیم. این رج رو ببافیم. خب به انتهای رج رسیدیم و همونطوری که گفتم 2 4 6 8 10 12 و 14 تا فضای 2 زنجیره داریم. حالا برای شروع 5 تا زنجیره میزنیم. ببینید 1 2 3 تا زنجیره میزنیم که معادل یه دونه پای بلند هست. 2 تا زنجیره میزنیم که فضای 2 زنجیره بین پایه ها رو ایجاد میکنه و کار رو برمیگردونیم و روی هر کدوم از این پای بلند ها یه دونه پای بلند میبافیم. ببینید قلاب و زیر پایه وارد میکنم و اینطوری پایه رو میبافم. ببینید 1 2 تا زنجیره و قلاب اینجا، ببینید اینجا وارد میشه و پایه بلند رو میبافیم. مجدد 2 تا زنجیره و پایه بلند بافته میشه. ببینید به این ترتیب تا انتهای رج همین بافت رو باید تکرار کنید. 2 تا زنجیره و یه پایه بلند. به انتهای بافت که میرسم 2 تا زنجیره میزنم. خب و ما اول کار که اومدیم بافت زدیم توی زنجیره 8 7 تا اینجا زنجیره داریم. 2 تا از این زنجیره ها که فضای بین این پایه ها هستش، توی زنجیره سوم میایم و پایه بلند رو میبافیم. ببینید 1 2 تا زنجیره رها میکنم و توی زنجیره سوم پایه بلند رو میبافم. خب و عملا اینجا از اون 7 تا 3 تاشو کم کنید 4 تا 1 2 3 4 تا ما اینجا زنجیره داریم که این 3 تا 1 2 3 این پایه بلند حساب میشه. این 2 تا هم فضای تک 2 زنجیره بوده دیگه. خب و عملا بافتمون این شکلی میشه. حالا ما باید 4 رج برای قسمت کفی کیف همین بافت رو انجام بدیم. توی ابتدای رج ما 5 تا زنجیره میزنیم. ببینید 1 2 3 4 5 که عملا 3 تاش پای بلند حساب میشه و این 2 تا فضای 2 زنجیره. کارو برمیگردونم نخ پشت قلاب و میام اینجا و توی پای بلند میبافم. ببینید به این صورت. خب و 2 تا زنجیره میزنم و میام توی پای بلند و پای بلند میبافم تا انتها این بافت رو انجام میدیم. به انتهای بافت که میرسیم میایم توی 2 تا از این زنجیره ها رها میکنیم و تو زنجیره سوم پای بلندمون رو میبافیم. دوباره 5 تا زنجیره میزنیم و اول رج رو از رج 2 به بعد ما میایم و با 5 تا زنجیره بافت ابتدای رجمون رو شروع میکنیم. رج اول ما 7 تا زنجیره رو رها کردیم و تو زنجیره 8 بافت زدیم. خب چون که هنوز هیچ پایه‌ای نداشتیم، ولی از رج 2 به بعد ما اول رج 5 تا زنجیره میزنیم که معادل یه پایه بلند و 2 تا زنجیره باشه که فضای بین این زنجیره ها رو تشکیل میده. بعد از اینکه 4 رج رو بافتید حسابی کارتون رو بخار میدید و صاف و مرتب میکنید و بعد میریم کفی کیف داخلی رو میبافیم و بعد دیواره رو شروع میکنیم به بافتن. یعنی ما به خاطر اینکه میخوایم کفی کیف دقیقاً اندازه بشه، بعد از اینکه کفی کیف بیرونی رو باف میزنیم شروع میکنیم کفی کیف داخلی رو باف زدن. به این ترتیب من این بافتم رو تا 4 رج ادامه میدم. برمیگردم سایزش و اینها رو دقیق بهتون میگم. خب من بافتم رو تمام کردم، اومدم بخارش دادم ولی خب خیس شد خیلی یهو تو هرچی آب داشت ریخ روش. خب حالا در هر صورت تا خوش میشه ما میریم کفی دیگر رو میبافیم و این قسمت عرض شده 5 سانت و قسمت طولش هم شده 23 سانت. خب ما الان باید به اندازه 5 در 23 کفی کیف سادمون رو که برای کیف داخلی در نظر داریم ببافیم. من نخی که برای اون کیف انتخاب کردم رو برمیدارم و شروع میکنم به پای زنجیره زدن. اندازه 5 سانت به اضافه یه زنجیره باید ببافم. حالا هر تعداد شد. خب 4 5 6 7 8 9 10 تا زنجیره میزنم. بعد متر میکنم. متر رو که انجام میدید دقت کنید که
یه دونه از این زنجیرها رو حساب نکنید چون ما یکیش رو نمیخوایم ببافیم و ببینید 10 تا زنجیره 5 سانت رو به من میده. خب و من 10 تا زنجیره زدم، یکی از این زنجیره ها رو رها میکنم و دونه دونه شروع میکنم توی تمام این زنجیره ها پای کوتاه بافتن. قسمت کفی به صورت رفت و برگشتی پای کوتاه میبافیم و خیلی آسونه. کلا کیف داخلی فقط پای کوتاه هست و بسیار ساده است. خب کفی این رو باید 23 سانت ببافم، یعنی به صورت رفت و برگشتی پای کوتاه بزنم. ببینید من این باف رو که دونه دونه توی این زنجیره ها پای کوتاه می بافم، رج اول رو که تمام میکنید باید بافتتون رو صاف بکنید. و بچه این کیف رو هر بخش رو که باف میزنید، چه برای کیف داخلی چه برای کیف بیرونی، حتما باید بخار بدید. البته مثل من خیس نکنید کارتون رو، فقط بخار بدید. خب من اینو صاف کردم. بعد از اینکه آخرین پایه رو زدم یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و توی زنجیره رو رها میکنم و توی پایه اول پایه کوتاه میبافم و تا انتهای رج همین کار رو تکرار میکنم. توی هر کدوم از این پایه ها یه پایه کوتاه میبافم. بعد از اینکه این کار رو انجام دادم در انتهای رج زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و همین باف رو ادامه میدم و حدوداً که نه دقیقاً اندازه قد، ببینید این اینجا میذارم، اندازه قد این کفی من باید این رو ببافم و بعد یه رج دور بافیشو داریم و بعد میریم توی دیواره. و میتونید اول این کیف داخلی رو تموم کنید، بعد این کیف رو میتونید این کفی رو همین سایز رو که زدید دیگه مشخص شد براتون، اینو بذارید کنار، این رو تموم کنید. دیگه به مدیریت خودتون بستگی داره. من کفی این رو میبافم چون دارم ضبط میکنم. شما هر شکلی دلتون میخواد میتونید این رو مدیریت کنید که کدومو زودتر ببافید کدومو دیرتر. رنگ ها رو بهتون گفتم میتونید تغییر بدین. پس من این رو ببافم برمیگردم میگم چی کار کنید. کفی رو باف زدم و وقتی که روی این میذارم ببینید به این صورت یک اندازه هستن. خب حالا ما الان میتونیم این کفی رو ادامه بدیم و بافت این کیف داخلی رو انجام بدیم یا اینکه کیف بیرونی رو انجام بدیم. من اول آموزش این کیف داخلی رو براتون تکمیل میکنم و بعد میریم ادامه این رو انجام میدیم که دیگه خیلی گیج نشید. پس به خاطر اینکه ما اول باید کفی کارمون مشخص میشد، من اول این کفی رو آموزش دادم، بعد این کیف داخلی رو آموزش میدم و بعد شما میتونید خودتون دیگه تنظیم کنید بعد از اینکه این آموزش رو دیدید. خب حالا بعد از اینکه به اندازه مورد نظر میرسیم، یک رج باید دور بافی انجام بدیم و رج های بعدی دیگه به صورت ساده بافی بافتمون رو انجام میدیم. توی دور بافی ما نیاز به 4 تا مارکر داریم که بیایم و توی گوشه ها بذاریم که بدونیم کجا افزایش داشته باشیم. خب این قسمت برای هر کدوم از این گوشه ها ما باید اینجا افزایش بدیم. خب توی هر بخش گوشه و کنج ما 2 تا پایه می بافیم. همین برای رج دور بافی و بقیه رج ها رو به صورت گرد بافی و ساده بافی انجام میدیم. ببینید این رو هم اینجا میذارم و مارکر ابتدای رج هم یه دونه مارکر لازم دارم برای ابتدای رج. خب سه تا گوشه رو ببینید، 3 تا پایه گوشه رو من مارکر گذاشتم. حالا شروع میکنیم به باف زدن. ببینید ما توی همین پایه اول، همین جایی که این پایه رو بافتیم، یه دونه پایه میبافم و عملا ما اینجا خودمون پایه رو باف زدیم و افزایش داشتیم. خب به این صورت و من میام و توی هر کدوم از این پایه هایی که اینجا هست شروع میکنم یه دونه پایه میبافم. ببینید توی هر کدوم از این رج هایی که اینجا داریم یه دونه پایه میبافم به این ترتیب. ببینید برای هر رج یه پایه میبافم. قشنگ مشخصه این رج یه پایه داخلش بافته میشه. رج بعدی اینجاست، یه پایه داخلش بافته میشه. رج بعدی در امتداد این یه پایه باف میزنم و من همینطور بافت یه پایه کوتاه رو همینطوری توی هر رج ادامه میدم تا برسم به این قسمت
اینجا رو هم بهتون میگم، اینجا رو هم دیگه مشخصه که باید افزایش بدیم و بعد تا اینجا ما بافتمون رو انجام میدیم و عملا ما داریم رج اول دیواره رو تشکیل میدیم. من بافتم رو ادامه میدم به این ترتیب. خب تا اینجا من بافتم رو انجام دادم و میام توی این پایه، خب توی این قسمت و 2 تا پایه میبافم. یه دونه رو بافتم و دومیش رو هم میبافم. دیگه به مارکر احتیاجی ندارید. خب و بعد شروع میکنم توی هر کدوم از این پایه ها من یه دونه پایه میبافم، به گوشه میرسم 2 تا پایه میبافم و اضافه نخم رو لابلای بافت مخفی میکنم. ببینید به این ترتیب این باف رو انجام میدم. اینجا هم مارکرش رو بر میدارم، 2 تا پایه میبافم، پای کوتاه 1 تو همین فضا، دومین پایه رو میبافم و بعد مجدد توی رج ها میافتیم و این رج ها رو باف میزنم. توی این قسمت هم 2 تا پایه میبافم، اینجا هم روی هر کدوم از این پایه ها پایه میبافم و بعد به اولین پایه بست میزنم و بعد دور تا دور شروع میکنیم به بافتن. ما برای قسمت دیواره نیاز داریم که قد این کیفی که داخل هست کوتاه‌تر باشه، برای همین حدوداً 14-15 سانت بیشتر باف نمیزنیم. حالا من این باف رو تا اینجا انجام میدم، بعد تعداد پایه ها رو با هم بررسی خواهیم کرد و بعد بهتون میگم رج های بعد رو چطور ببافید. این خیلی آسونه دیگه، شما فقط ساده بافی رو انجام میدید. اصل بافتمون این کیف است که پیچیدگی های خاص خودش رو قسمت های بالاش داره و باید رعایت بکنیم. خب ببینید این پایه رو که بافتم، قبل از اینکه به پایه اول برسم این رو هم بافتم و چون اینجا ما افزایش رو داده بودیم دیگه نیاز نیست توی این قسمت افزایش رو ببافیم. فقط اینجا چون ابتدای رج هست میام بست میزنم و یه دونه زنجیره میزنم و از همینجا شروع میکنم به بافتم و اولین پایه رو که میبافم میام و مارکرم رو میذارم. شما میتونید این باف رو بدون اینکه بست بزنید همینطور گرد بافی انجام بدید، یعنی اگر بست هم نزنید و گرد بافی انجام بدید اشکالی نداره، میتونید این کار رو انجام بدید. فقط اینکه حتما متوجه باشید که از کجا بافت رو شروع کردید. میتونید اینجا باف رو مارکر بذارید که بدونید اینجا ابتدای رجه و اینجا باید کار رو قطع کنید. من ترجیح میدم که بافتم اون خط بست رو نداشته باشه. خب پس میام چیکار میکنم؟ آخرین پایه رو که بافتم شروع میکنم دونه دونه بدون اینکه بست بزنم پایه ها رو میبافم. خب و این مارکری که اینجا گذاشتم به من نشون میده که من در انتهایی که 14 یا 15 سانت بافت رو زدم این قسمت بافتم رو متوقف بکنم. پس 14-15 سانت بدون اینکه افزایش داشته باشیم یا کاهشی داشته باشیم باف میزنیم. حالا اگر شما این قسمت رو بست زدین هر رج باید این بست رو تکرار کنید و اینجا خط بستتون مشخص میشه. من میخوام اون خط بسته مشخص نباشه، برای همین از این شیوه استفاده میکنم. باز هم میگم کیف داخلی به خودتون بستگی داره، دوست دارید حتی مدل دیگه هم میتونید ببافید، ولی خب خیلی بافتش آسونه. من این رو باف میزنم و به این صورت داره دیواره شکل میگیره. 14 تا 15 سانت بافتش رو انجام میدم. من قسمت داخلی کیف رو بافتم 14 تا 15 سانت، تقریبا 14.5 سانت شده. خب پس 14 تا 15 سانت قد قسمت داخلی کیف هست و من میام تا این گوشه بافتم رو ادامه میدم. ببینید تا اینجاها بافتم رو ادامه میدم و بعد این آخری ها رو یه ذره محکمتر میبافم، 2-3 تای آخر رو که توی شیب قرار بگیره. بعد نخم رو قطع میکنم و بسته مخفی میزنم و حتما کارتون رو بخار بدید. خب بذار سوزن بیارم. خب بعد میام ببینید بچه ها این پایه رو رها میکنم، سوزنم رو زیر این پایه وارد میکنم و بعد میام اینجا و توی این پایه‌ای که نخ ازش در اومده، ما بسته‌های مخفی رو تو همه
آموزش ها عملا داریم. یه بار دیده باشید کامل یاد میگیرید. بسته مخفی که به این صورت این گندمی ایجاد میشه و بافتتون هم خیلی پلکانی نمیشه. خب و بعد این نخ اضافه رو لابلای کار مخفی میکنم. این سوزن یه ذره درشته، باید یه سوزن باریکتر بردارم و این نخ رو لابلای بافتم مخفی میکنم و یه ذرم چسب بهش میزنم. خب پس این از کیف داخلیمون. خب این مارکرش رو هم بردارم. ببینید این مارکر رو که گذاشته بودم که بدونم کدوم طرف تموم کنم، برای اینکه تعداد رج ها توی همه بخش ها یک اندازه باشه. این کار رو حتما بخار بدید و با دستتون اینجوری بهش فرم بدید، نه خیلی بکشید ولی حالت خودش رو این شکلی حفظ بکنه. ببینید این کیف داخلی. خب حالا بریم سراغ بافت کیف بیرونی و کیف اصلیمون. خب بعد از اینکه این قسمت کفی رو بافت زدیم، حالا میخوایم کیف بیرونی رو کامل بکنیم. همونطور که بهتون گفتم مدیریت اینکه شما این کیف بیرونی رو اول ببافید یا کیف داخلی رو به خودتون بستگی داره، ولی من چون باید اندازه‌گیری کفی کیف داخلی رو طبق این کفی انجام میدادم، به این صورت آموزش رو ضبط کردم. خب بعد از اینکه این 4 رج رو بخار دادید و کارتون صاف شد، شروع میکنید به بافت زدن. توی این رج ما میخوایم توی گوشه ها، ببینید توی این گوشه یعنی 1 2 این قسمت، سومین زنجیره که مارکر اگر واردش بشه خوبه. خب اینجا یه افزایش بدیم که کارمون وارد دیواره میشه، گوشه ها شکل بگیره. اینجا که نخ بهش وصل هست یه دونه افزایش بدیم. خب توی این گوشه که ما الان بخوایم بشماریم، ببینید اینجا یه افزایش بدیم به این ترتیب. ببینید و همچنین اینجا این قسمت پایین، این قسمت همین جایی که کارمون تمام شد، ما الان باید توی این گوشه ها افزایش ببافیم. خب اول برای این قسمت ابتدایی رج میام و 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و 5. خب 5 تا زنجیره رو که زدم میام روی این پایه بلند و پایه بلند میبافم. خب جایی که مارکر گذاشتم مجدد در انتها، ببینید این اولین پایه بلند حساب میشه دیگه، 3 تا از این زنجیره ها. خب 2 تاشم که فضای بین زنجیره ها هست، پس روی این باف خورده، ولی من بعداً اینجا در انتهای رج هم یه دونه باف میزنم که افزایش حساب بشه. خب حالا میام 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2 و روی این پایه میام و پایه بلند میبافم به این ترتیب. این رج فقط افزایشی داریم تا بعد قسمت دیواره رو بتونیم تکمیل بکنیم. ببینید پایه بلندش رو بافتم، بعد 2 تا زنجیره میزنم روی این پایه بلند میبافم. خب به این ترتیب. خب بعد دوباره 2 تا زنجیره میزنم و الان جایی که مارکر گذاشتم، ببینید این که پای بلند هست روی زنجیره 1، ببینید اینجا فکر کنم یه دونه زنجیره عقب‌تر من میذاشتم. آره این 2 تا زنجیره اینجا میام و اینجا یه دونه پای بلند میبافم به این ترتیب. خب ببینید این شکلی. بعد من میخوام اینجا این تیکه افزایش داشته باشم، دوباره توی همین پایه باید اول 2 تا زنجیره بزنم و بعد توی همین پایه بیام و یه دونه پایه بلند ببافم به این ترتیب. عملا توی کنج ها ما ببینید توی این زنجیره اومدیم و 2 تا پایه بلند بافتیم. حالا 2 تا زنجیره‌شو میزنم و دیگه به مارکرش احتیاجی ندارم. میام و این باف رو به صورت 2 تا زنجیره یه پای بلند روی پای بلند رج قبل اجرا میکنم. ببینیم به این ترتیب. خب تا برسم به اینجا هم افزایش میدم، بعد بافتو میزنم، اینجا هم افزایش خواهیم داشت و اینجا هم بافتو میزنم. من افزایش اینجا رو هم بهتون مجدد میگم و بعد تا اینجا باف رو ادامه خواهیم داد. خب به این کنج که میرسم من باید افزایش ببافم. خب
قبل از اینکه افزایش رو ببافم حتما 2 تا زنجیرش رو میزنم و این مارکر رو باز میکنم. خب و دیگه به مارکر احتیاجی ندارم. افزایش به چه صورت هست؟ توی این فضا باید یه دونه پای بلند ببافم، 2 تا زنجیره بزنم و دوباره توی همین فضا یه دونه پای بلند ببافم. بعد از اون هم 2 تا زنجیره میخوره. ببینید نخ پشت قلاب توی این فضا یه دونه پای بلند میبافم، بعد 2 تا زنجیره میزنم و بعد از اون یه دونه پای بلند میبافم. ببینید و اگر به شیوه من زنجیره زده باشید نخو بکشید زنجیره هم جمع میشه. ببینید اینجا الان توی یک دونه زنجیره من 2 تا پای بلند دارم و 2 تا زنجیره. این قبل ها هم که زنجیره ها رو داشتیم. خب میام و 2 تا زنجیره میزنم و مجدد باف رو روی این پایه ها ادامه میدم. خب این تیکه رو هم با هم ببافیم که دیگه خیالم راحت بشه. یاد گرفتید؟ خب بعد 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این پای بلندش رو میبافم به این ترتیب. بعد 2 تا زنجیره میزنم، بعد میایم اینجا توی این قسمت پای بلندش رو میبافیم. خب بعد 2 تا زنجیره میزنم، این قسمت که مارکر داری مارکر رو بر میدارم و اینجا باید یه دونه پای بلند، 2 تا زنجیره و یه دونه پای بلند توی این کنج ببافم. ببینید یه دونه پای بلند، 2 تا زنجیره و یه دونه پای بلند. خب اینجا هم افزایش داشتیم. ببینید تو کنج ها این افزایش ها باعث میشه که دیواره شکل بگیره. خب این باف رو انجام میدم تا برسم به اینجا. اینجا هم یه دونه پای بلند دیگه باید ببافم، بعد وصلش کنم به این قسمت. این رو میبافم تا اینجا، بعد برمیگردم بهتون میگم چی کار کنیم. خب رسیدم به انتهای رج و مارکری که گذاشته بودم و اینجا هم باید یه دونه افزایش ببافم. خب بعد از اینکه 2 تا زنجیره رو زدم اینجا یه دونه پای بلند میبافم، 2 تا زنجیره میزنم و بعد بس میکنم، پایه رو بس میزنم به 3مین زنجیره. ببینید به 3مین زنجیره و عملا رج افزایشیمون تمام شد به این صورت. از اینجا به بعد 12 رج باف میزنیم بدون اینکه افزایش بدیم. روی هر کدوم از این پای بلندها یه دونه پای بلند میبافیم. اول رج هم با 5 تا زنجیره شروع میشه توی همه رج ها. ببینید 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم که زنجیره 3مش رو بعداً بست میزنیم در انتها. این 2 تا فضایی که بین این پای بلند ها هست حساب میشه. خب میام روی پای بلند و یه پای بلند میبافم. خب این رجی که دارم بهتون آموزش میدم رو 12 مرتبه باید تکرار بکنید. عملا اینجا ما اگر اینو تا کنیم، ببینید اینجا این 4 تا بخش کفی رو داشتیم، 1 رج افزایشی و بعد از اون 12 رج بدون افزایش داریم. خب بعد اینجا 2 تا زنجیره میزنم به این ترتیب 1 و 2. بعد میام روی پای بلند میبافم، 2 تا زنجیره میزنم به این ترتیب. بعد میام اینجا روی پای بلند میبافم، 2 تا زنجیره میزنم. کنجو میخوام بهتون آموزش بدم که چیز خاصی نیست، یعنی فکر نکنید الان من با این قسمت باید چی کار کنم. رو هر پای بلند رجب یه پای بلند، 2 تا زنجیره و یه پای بلند اینجا رو پای بلند بعدی. خب اینطوری. پس دیگه افزایش ما نخواهیم داشت و هر پای بلند روش یه پای بلند بافته شد. ببینید به این صورت قشنگ تا اینجا من بافتو میزنم، بس میزنم، دوباره همین باف رو تکرار میکنم و 12 رج ما قسمت دیواره رو خواهیم داشت قبل از اینکه بریم کاهشی ها رو انجام بدیم. خب دوستای نازنینم من این کیف رو تا اینجا بافتم. خب حالا مارکرها رو بهتون میگم چطور مارکرها رو بذارید. حتما بعد از اینکه دیواره رو باف زدید کارتون رو بخار بدید. ببینید
این کار باید این شکلی باشه. ببینید این حالتی، ببینید این شکلی. خب و این کیفی که بافتیم رو توش بذاریم به این صورت میشه. خب به این شکل در میاد. یه ذره این چون که زنجیره داشته با این یه ذره بزرگتره، اتفاقا خیلی قشنگش میکنه. ببینید یه ذره بزرگتره و این فرمش رو قشنگتر میکنه. خب حالا سایز بندیش رو بهتون بگم من چند سانت بافتم. من این رو از وسط تا میکنم به این صورت. خب و 20 سانت شده، یعنی از قسمت پایین 20 سانت شده. خب همونطوری که گفتم میتونید 12 سانت تا 12 رنج تا 13 رنج، این بستگی به نوع نختون داره، بستگی به تعداد رج هایی که میخواین بزنید و به 20 سانت برسه. مهم قد کار هست که از قسمت پایین که تاش میکنید از اینجا تا اینجا بشه 20 سانت. حالا هر چند رج شد، شاید برای یه نفر بشه مثلا نمیدونم، مثلا یه نفر بشه تعداد رج هاش چون نخش نازک هست مثلا بشه این تیکه 20 تا رج بزنه. خب مهم اینه که این 20 سانت بشه. بعد حتما بخارش بدید. خب ببینید من الان اینو داخل این میذارم، فاصلش اونقدر زیاد نیست چون که اینجا هم ما یه مقدار فضا داریم دیگه و این 20 سانت از اینجا حساب شد. خب پس به این صورت خواهد بود. خب این قسمت ها رو باید تقسیم بندی کنیم. ببینید کارتون رو از وسط تا میکنید به این صورت، ببینید این شکلی. خب و پایه هایی که توی این گوشه و این گوشه هست رو علامت میزنید. نکته مهم این است که طبق آموزشی که من خدمتتون دادم فقط این خود پایه رو که روش مارکر میذاری بین این پایه ها 20 تا از این فضاها باید باشه، اون طرف هم 20 تا، یعنی ما 40 تا فضای دو زنجیره داریم. ببینید الان من این مارکر ها رو اینجا گذاشتم روی پایه ها. خب و الان فضاها رو میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 و 20 تا فضا این طرف داریم و از این طرف مارکر تا این طرف مارکر هم 20 تا فضا داریم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 و 20 تا پایه داریم. خب این از این. حالا ما این گوشه ها رو که مشخص کردیم، ببینید این مارکری هست که گفتم بذارید روی گوشه. خب اینو که مشخص کردیم 8 تا خونه این طرف و 8 تا خونه این طرف رو میشماریم و مارکر میذاریم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8. میخوایم اینجا دسته رو شروع کنیم به بافتن. این طرف هم همینطور 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. حالا اینجا هم همینطور. ببینید این گوشه است. خب 1 2 3 4 5 6 7 8. خب گوشه 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. خب پس ما برای اینکه توی قسمت گوشه ببینید دسته های کیفمون اینجوریه دیگه، از اینجا این دسته ها میخواد باف بخوره. خب این شکلی. برای همین ما باید بیایم این نخی که اینجا داریم رو بست بزنیم و بعد نخ جدید رو وصل کنیم. برای همین من اینو باز میکنم. خب ببینید اینو باز کردم که شما ببینید اینجا بستم و میزنم. خب بعد یه دونه زنجیره میزنم، این نخ رو قطع میکنم چون که میخوایم نخمون رو برای نصب دسته استفاده کنیم. خب حالا برای بافت دسته من چی کار میکنم؟ ببینید ما باید رج اولمون 4 تا کاهش داشته باشیم، رج 2 3 4 هر کدوم 2 تا کاهش داشته باشیم و بعد قد دسته رو میبافیم. خب ببینید به این ترتیب من الان اینجا مارکرم رو گذاشتم دیگه، درسته؟ یعنی خونه 1 2 3 4 5 6 7 8می رو این پایه قبل از این، یعنی روی همین پایه میام قلابم رو وارد میکنم. خب و شروع میکنم بافت دسته رو به این صورت انجام میدم. خب ببینید اول نخم رو بس این مارکر رو دیگه برمیدارم، به این مارکر نیازی ندارم. خب این از این. حالا
میام و 3 تا زنجیره میزنم. خب روی این پایه بلند 3 تا زنجیره میزنم. اگر از این پایه بخوام این گوشه بشمارم 1 2 3 4 5 6 7 هشتمین پایه میشه. پس خیلی چون این احتمال داره سوراخ توی ویدیو یه مقدار شما سختتون باشه، من انقدر توضیح میدم. ببینید 1 2 3 تا زنجیره میزنم. خب و بعد میام روی این پایه و پایه بلند میبافم و عملا اینجا یک کاهش انجام دادم. ببینید اینجا یه دونه کاهش انجام دادم، اینجا هم شیب میشه هم کاهش انجام داده میشه. خب حالا 2 تا زنجیره میزنم 1 و 2. خب میام روی این پایه و یه دونه پایه بلند میبافم. مجدد 2 تا زنجیره روی این پایه یه پایه بلند میبافم به این ترتیب. مجدد 2 تا زنجیره پایه بلند. خب 2 تا زنجیره میزنم. الان ببینید بچه ها اینجوری شده بافتم، یه دونه کاهشی داشتم 1 2 3 تا فضا ایجاد کردم. خب بعد این فضای 2 زنجیره رو که زدم، این پایه و این پایه رو با هم کاهشی انجام میدم. یعنی چی؟ یعنی اینکه 2 تا پایه بلند یکی شده میبافم، یا به اصطلاح پایه بلند ادغام. ببینید نخ پشت قلاب رو وارد این پایه میکنم، 3 تا لوپ دارم، 2 تاشو میبافم، 2 تا رو رها میکنم، دوباره نخ پشت قلاب میام پایه بعدی و به این صورت نخ میگیرم، 2 تا رو میبافم، حالا 3 تا لوپ دارم با هم یکی میکنم و اینجا عملا یک کاهش انجام شد. خب به این صورت الان شکل بافتم اینجوریه. خب حالا شروع میکنم به بافت. بعد از این باید مجدد بافتمون رو انجام بدیم. این نخهای اضافه هم من بعداً رو فرصت قشنگ لابلای کار مخفی میکنم. خب ببینید 2 تا زنجیره میزنم. خب بعد میام یه دونه پایه بلند روی این پایه بلند میبافم. خب یکم این شل شد، دوباره ببینید 2 تا زنجیره زدم، بعد یه پایه بلند روی این پایه بلند. خب بعد از این کاهشی اینجوری دارم میبافم، دوباره 2 تا زنجیره میام روی پایه بلند وسط یه پایه بلند میبافم. خب بعد 2 تا زنجیره میزنم و الان دیگه قرینه این طرف میشه قرینه این طرف. خب چون وسط کار رسیدیم دیگه. خب و دسته ما با هم این طرف یه بخشش باشه دیگه. خب این وسطه. حالا 2 تا زنجیره زدم، میام اینجا پایه بلند رو میبافم. خب 2 تا زنجیره میزنم. الان ببینید به چه صورت شد، اینجوریه. الان اینجا این قرینه میخوام بشه اینجا و اینجا، بعد از این 2 زنجیره باید کاهشی انجام بدم اینطوری. یعنی بین این کاهشی و این کاهشی 1 2 3 و 4 تا فضای 2 زنجیره میفته. ببینید بعد از این که پس وسطی یه دونه رو اینجوری بافتم، میام اینجا این 2 تا پایه رو کاهشی میبافم. کاهشی هم که بهتون توضیح دادم، 2 تا پایه بلند نیمه میبافم و بعد با هم یکیشون میکنم. ببینید این شکلی به این ترتیب. ببینید الان بین این کاهشی و این کاهشی 1 2 3 4 تا خونه هست و اینجا هم که وسط کارمون هستش. خب به همین راحتی من این 4 رج رو دونه دونه با شما میبافم که قشنگ متوجه بشه. خب این کاهشی رو که بافتم، میام رو پای بعدی پای بلند میبافم. خب بعد 2 تا زنجیره میزنم، پای بعدی پای بلند بافته میشه. خب 2 تا زنجیره میزنم. ببینید اینجا که کاهشی داشتیم 1 2 3 4 تا فضای 2 زنجیره داشتیم و بعد کاهشی. الان 1 2 این سومین فضای اینجا. حالا این 2 تا رو ببینید اینجایی که مارکر گذاشتم و این رو با هم یکی میکنم. اول 2 تا زنجیرش رو میزنم و بعد این پایه رو اینجا 2 تا رو اینجوری میبافم و این مارکری که اینجا گذاشتم رو برمیدارم و این پایه رو اینجا میبافم که با هم ادغام میشه. خب حالا به صورت کامل شدهش رو بهتون نشون میدم.
اینطوری باشه که شما گیج نشید. خب وقتی خودتون دارین باف میزنین گیج نمیشید ها، قشنگ با من همراه باشید، خیلی آسونه. ببینید اینجا یه دونه کاهشی داشتیم، این طرف هم الان کاهشی داریم. خب 1 2 3 4 تا فضای 2 زنجیره داریم، 1 2 3 4 تا فضای 2 زنجیره، بعد کاهشی و 1 2 1 2 دقیقا قرینه هم شدن. حالا من 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3، کار رو برمیگردونم. خب 3 تا رج دیگه باید کاهشی رو ببافیم. توی این 3 رج خیلی آسونه، فقط این گوشه کاهشی داره و بقیه بافتو به صورت ساده میبافیم. ببینید من الان این 3 تا پای زنجیره رو که زدم میام روی این پایه و شروع میکنم پای بلندش رو میبافم. عملا این یک کاهشی شد دیگه. اگر 5 تا زنجیره میزدم یعنی پای بلند رو بافته بودم و بعد زده بودم 2 تا زنجیرم بینش زده بودم، ولی این 3 تا زنجیره و این پایه با هم یک پایه حساب میشه. خب عملا و رج بعد فقط اینجا میشه باف زد دیگه. خب حالا 2 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی. ببینید الان بافتمونم برعکس شد دیگه، به صورت رفت و برگشت داریم انجام میدیم. خب 2 تا زنجیره میخوره، میاد روی پایه بعدی، به این ترتیب 2 تا زنجیره میخوره. خب میام رو پایه کاهشی. ببینید اینجا 2 تا پایه بود، اینجا این بالاشو در نظر میگیرم و عملا یه پایه شده اینجا. خب 2 تا زنجیره میزنم، بعد اگه بتونم نقششم براتون میذارم رو تصویر. خب بعد 2 تا زنجیره میزنم، اینجا پایه‌اش رو میبافم، رسیدیم به پایه وسط تقریبا. حالا قرینش داریم انجام میدیم، باف میزنیم. ببینید اینطوری 2 تا زنجیره اینجا بافتم و انجام میدم. آخرش رو میخوام بهتون نشون بدم، بعد شما 2 رج دیگه هم همین شکلی باف میزنید به صورت رفت و برگشتی. ببینید خب بعد 2 تا زنجیره، ببینم چقدر دیگه مونده. ببینید این پایه اوله، این زنجیرهایی که اینجا زدیم 3 تا حساب نمیشه، 1 2 3 تا پایه مونده. خب این پایه سوم رو میبافم، بعد 2 تا پایه اول رو باید با هم یکی کنم، 2 تا زنجیرش رو میزنم. خب 1 و 2، ببینید این یه پایه است، این زنجیرها رو کاری ندارم که تو شیبه. خب اینا اون 3 زنجیره اول رجم، این پایه و این پایه رو با هم یکی میکنم. اگر مبتدی هستید و سختتون هست، بعد از اینکه 3 تا زنجیره زدید و پایه بلند و بافتید، این بالاشو مارکر بذارید که بدونید پایه اول هست، ولی این قشنگ مشخصه. این پایه و پایه ادغام رج قبلی رو با هم دوباره ادغامی میبافم و اینجا این شیب همچنان داره ادامه پیدا میکنه. 3 تا زنجیره میزنم بچه ها. خب کارو برمیگردم، الان قشنگ مشخصه. خب ببینید اینجا مشخص شده. خب حالا این 3 تا زنجیره رو که زدم دوباره میام پای اول و یه دونه پایه میبافم و همونطوری که گفتم اگر مبتدی هستید این پایه رو که بافتید اینجاشو مارکر بذارید. خب که بدونید که به چه صورت کجای کار هستید، قشنگ مشخصه. ببینید اینجوری هش شده. خب حالا ادغام اول رج رو بافتم، بعد میام بذارید این تیکر کامل براتون ضبط کنم که خیال خودم راحت باشه، سوالی ندارین. رو پای بعدی پای بلند میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، پایه بعدی پای بلند بافته میشه، 2 تا زنجیره میزنم. خب بعد پای بعدی پای بلند، 2 تا زنجیره. با من همراه باشید، هیچ مشکلی توی بافت نخواهید داشت. در حال حاضر که دارم این آموزش رو ضبط میکنم خرداد ماه 404 هستیم و ما گروه رفع اشکال دائمی هم داریم. من نمیدونم شما کی این ویدیو رو نگاه میکنید، شاید
2 سال بعد این ویدیو رو ببینید نمیدونم، ولی تاریخ میگم شاید برنامه‌های آکادمی تغییر بکنه، ولی چیزی که هست در حال حاضر من برای رفع اشکال هم در خدمتتون هستم و هر سوالی دارید میتونید توی گروه رفع اشکال از من بپرسید. پس حتما پیج اینستاگرامم رو دنبال کنید، اونجا لینک ها رو براتون میفرستم، لینک گروه رفع اشکال. اینجا نمیتونم بذارم چون میگم شاید برنامه‌های آکادمی تغییر بکنه، یه وقتی مثلا شاید اصلا سیستم کاریم و تایم هم تغییر بکنه، نمیتونم برای چند وقت دیگه بگم، ولی در حال حاضر به این صورت هست برنامه‌های آکادمی. خب پس برای رفع اشکال حتما توی پیج اینستاگرامم همراه باشید. خب حالا این پایه و این پایه رو باید با هم ترکیب بکنم و یکی بکنم، یا به اصطلاح میگم پایه بلند ادغام بزنم به این صورت. خب اینو که بافتید، میگم اگر مبتدی هستید اینجا رو یه مارکر بذارید که توی رج بعدی اینجا گیج نشید، نیاین این پایین ها. خب بعد دوباره 3 تا زنجیره بزنید و کارتون رو برگردونید. خب قبل از اینکه کار برگردونم بذارین تعداد پایه ها رو بهتون نشون بدم. ببینید اینجا یه ادغامی داشتیم که اینجا رو هم مارکر بذارم. خب اینجا یه ادغامی داشتیم 1 2 3 4 5 6 7 8 تا فضا و اینجا هم یه ادغامی داشتیم و عملا این ادغامی ها، این زنجیره ها دیگه پایه حساب نمیشه. خب حالا رج آخر کاهشی رو داریم. 3 تا زنجیره رو میزنم، کار رو برمیگردونم. خب بعد از اینکه این کار رو کردم میام اینجا و پایه بلند میبافم و عملا این 3 زنجیره و این پایه بلند یه دونه پایه میشه و اینجا مارکرم رو میذارم. خب به این صورت. پس مارکر بذارید خیلی راحت تر هستید. حالا من برای که خیلی مارکر رو شلوغ پلوغ نشه، حالا میام 2 تا زنجیره میزنم، بعد میام روی این پایه. خب اینجا پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره، پایه بعدی پایه بلند، 2 تا زنجیره، پایه بعدی پایه بلند بافته میشه، 2 تا زنجیره، پایه بعدی پایه بلند. تو این رج باید 6 تا فضای 2 زنجیره داشته باشیم. خب 2 تا زنجیره، پایه بعدی پایه بلند، بعد 2 تا زنجیره و این پایه و این پایه که مارکر گذاشتیم رو با هم ادغام میکنیم. ببینید یه پایه بلند نیمه و یه پایه بلند نیمه میبافم و با هم یکی میکنم و عملا ببینید همونطور که گفتم باید 6 تا فضا داشته باشیم، 1 2 3 4 5 6. خب و من اینجا میتونم مارکر بذارم، ولی چون دیگه 4 رج کاهشیمون رو تموم کردیم الان دیگه بدون کاهش باید بافتو بزنیم. برای ببینید 3 تا زنجیره برای پای بلند محسوب میشه، 2 تا زنجیره برای فضای تک زنجیره. پس از اینجا به بعد بافتو این شکلی میزنید. در انتهای رج 5 تا زنجیره میزنید، کار رو برمیگردونید و میایین توی این پایه بلندش رو میبافید. دقیقا مثل دیواره میشه، یعنی عملا شما بافتتون دیگه کاهشی نخواهد بود. خب 2 تا زنجیره میزنید روی این پایهش رو میبافید. خب 2 تا زنجیره میبافید روی پایه بعدی، پایهش بافته میشه به این ترتیب. 2 تا زنجیره میبافید روی پایه بعدی و همونطوری که گفتم دیگه 6 تا فضای 2 زنجیره خواهیم داشت. ببینید این پایه رو هم میبافم، 2 تا زنجیرش رو میبافم و اینجا ببینید مارکر رو برمیدارم و روی این پایه آخری هم یه دونه پایه میبافم و الان نتیجه کار رو بهتون نشون میدم. ببینید بچه ها به این صورت شد بافتم. خب حالا بعد این لبه ها رو دورگیری میکنیم، مرتب میشه، بخار میدم. الان بخار نداده است. خب
حالا ببینید 1 2 3 4 5 6 تا فضا داریم. حالا شما از جایی که این مارکر رو گذاشتم من، از اینجا باید قد بافتتون بشه 21 سانت. خب پس ما از جایی که شروع کردیم کاهشی از اینجا تا ببافیم برای این طرف دسته 21 سانت. حالا تعداد رج ها رو من بعد بهتون میگم. ببافم شاید بشه 10 رج، شاید بشه 12 رج، تعداد رج های ساده بافی. ما 4 رج کاهشی داشتیم و بعد رج هامون به صورت رفت و برگشتی انجام میشه. خب و کاهشی دیگه نداریم که بشه قسمتی که روی شونه میفته این تیکه. خب و دقیقاً این باف رو برای این طرف هم باید انجام بدید. یعنی هر چی برای این طرف بهتون آموزش دادم که نخ رو وصل میکنید، کاهشی رو انجام میدید و 4 رج رفت و برگشت و دقیقاً از جایی که من این مارکر رو نصب کردم از اینجا به بالا 21 سانت باید قد کار بشه. 4 رج ما کاهشی داریم و بقیه ساده بافی هستش. حالا یک کوچولوی دیگه هم بهتون بگم اینو که دیگه خیالم راحت بشه. 3 4 5 تا زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم و شروع میکنم به باف. رج دوم رو دارم میبافم. حالا میبافم تا به 21 سانت برسه. نسبت به سایز این کیفم همچین دسته ای رو میطلبه. حالا اگر شما دلتون بخواد دسته کیفتون بلندتر باشه 21 سانت از این طرف 21 سانت از این طرف میشه 42 سانت. اگر بخواید دسته کیفتون خیلی بلندتر باشه خب میتونید تعداد رج های بیشتری رو ببافید، ولی برای این مدل کیف همین شیوه به نظرم استاندارد هست و شما میتونید همین کار رو انجام بدید. این کیف خیلی بامزه و نه خیلی بزرگه نه خیلی کوچیکه و خیلی به کاربردیه به خاطر اون کیسه‌ای که داخلش داره، بندی که جلوش داره. یعنی عملا یه دونه کیفه که میتونین ازش قشنگ استفاده کنید و جنبه فانتزی خیلی نداره. خب ببینید بچه‌ها من این بافتم رو میزنم. خب و این تیکه هم بهتون بگم این 2 تا زنجیره رو که زدم. خب الان من 5 تا زنجیره داشتم دیگه. خب میام روی 1 2 سومین زنجیره و 1 2 سومین زنجیره و پای بلندم رو این شکلی میبافم. ببینید بچه‌ها این دیگه داره ساده بافی رفت و برگشت و تو هر رج بشمرید 1 2 3 4 5 6 تا فضا داشته باشیم. بعد که برگشتیم میایم روی سومین زنجیره دوباره پای بلند میبافیم. اینو من میبافم، این طرف رو هم میبافم. بعد میریم برای قسمت های اتصال و تمیزکاری های بافت و جلوی کیف و بعدم کارمون تموم میشه. خب دوستای عزیزم من دو طرف دستای کیف و باف زدم و این قسمت بعد از اینکه کاهشی ها رو انجام دادم برای من 2 4 6 8 9 10 11 تا شد که از اینجا تا این قسمت رج اول کاهشی ها 21 سانت شده. حالا من اینها رو قراره اینطوری به هم وصل بکنم. خب و وقتی که این کار رو انجام میدم این دو طرف سایزش این شکلی میشه. پترن اصلی کیف سایزش همین هست که من به شما گفتم، ولی شما میتونید خودتون دسته ها رو سایزش رو تغییر بدید. خب یکی از دسته ها رو که نخش رو قطع کردم، این یکی دیگر رو که بافتم نخش رو قطع نکردم چون که میخوام به هم متصلش بکنم. خب به این شیوه میام و اتصال رو انجام میدم. ببینید ما الان حتما بعد از اینکه اتصال رو انجام دادید این رو بخار بدید. یعنی اتصال انجام بدید بعد قشنگ این دسته ها رو از این قسمت بخار بدید. حتی میتونید قبل از اتصال هم بخار بدید. بهتره که قبل از اینکه اتصال باشه، این راحت تر میتونید بخار بدید. ولی من چون میخوام آموزش رو براتون ضبط بکنم الان وصل میکنم بعد بخار میدم. خب ببینید من باید از قسمت داخلی این اتصال رو انجام بدم. خب پس کار رو ببینید اینجوری ظاهرا. خب من این رو برمیگردونم و میام اتصال این بخش رو به هم انجام میدم به این صورت و این نخ رو هم لابلای کار مخفی میکنم. خب ببینید چی کار میکنم. من این پایه ها رو دو طرف دسته ها هم قدش یه اندازه است. خب بعد از اینکه پایه رو بافتم یه دونه زنجیره میزنم، قلابمو میکنم وارد این پایه و میام وارد پایه همین زنجیره بالای این قسمت وارد میکنم، نخو میگیرم و پایه کوتاه میبافم. پس من این تیکه رو با پایه کوتاه به هم وصل میکنم. خب برای فضاهایی که داریم ببینید
قلاب رو وارد زنجیره میکنم و بعد وارد این زنجیره میکنم و پای کوتاه میبافم. میتونید قلاب رو هم توی فضا وارد کنید، این کار هم میتونید بکنید، اینجوری وارد کنید، اما به نظرم توی زنجیره وارد بشه کارتون تمیزتر در میاد. زنجیره به زنجیره شما این پای کوتاه رو میزنید به این ترتیب. برای هر زنجیره یه دونه پای کوتاه در نظر میگیرید و برای پای بلند هایی که دارید هم یه دونه پای کوتاه. ببینید به این ترتیب. خب من قلاب رو وارد پای بلند و وارد پای بلند روبروش میکنم و پای کوتاه میبافم به این صورت. حالا وارد این زنجیره میکنم و بعد وارد زنجیره بعدی میکنم به این ترتیب و پای کوتاه میزنم و این پای کوتاه عملا داخل کیف میفته. خب به این ترتیب پس تا انتها این کار رو انجام میدید، بعد نختون رو قطع میکنید به همین ترتیب. ببینید این شکلی و این طرف کیف اینجوری به هم متصل میشه. من بعد از اینکه این کار رو انجام دادم قشنگ این کیف رو یک بخار حسابی میدم و این کیفم رو هم نخهای اضافهش رو مخفی میکنم. ببینید این کیف رو که میذارم این تو خیلی کیف خوشگلی میشه، هنوز کار داره ولی خب واقعا جذابه. حالا نمیدونم شما کامل نمیبینید، باید دوربین یکم ببرم بالاتر و خیلی کیف جذابی خواهد شد. حالا من این رو تموم میکنم، بخار میدم، برمیگردم این قسمت ها رو تمیزکاری هاشو با هم انجام خواهیم داد. خب دوستای عزیزم من این قسمت رو بخار دادم دسته ها رو و همچنین لبه کار رو یه طرفش رو دوربافی کردم که اینجوری شد، خیلی مرتب تر شد نسبت به این طرف. به این طرف هنوز یک کمی انگار نیمه کار است. خب و من الان میخوام بیام و این قسمت رو نخ بست بکنم و بافتم رو انجام بدم. اول از همه نخهای اضافی که توی این قسمت ها هست رو میتونید لابلای کار مخفی کنید. من همه نخها به غیر از این رو فعلا مخفی کردم. خب میام از این قسمت ها شروع میکنم، قلابم رو اینجا وارد میکنم، توی فضاهای دو زنجیره 2 تا پایه میزنم و روی پای بلند هم یه دونه پایه میزنم، یعنی توی هر بخش 3 تا پایه میبافم. اول نخم رو بست میکنم به این ترتیب. من چون اینو بخار دادم یه ذره اینجاش نم داره. خب ببینید نخ رو وصل میکنم، یه دونه زنجیره میزنم، این نخ رو لابلای باف مخفی میکنم. خب میام توی فضای 2 زنجیره 1 و 2 تا پایه میبافم. بعد روی این بخش کاهشی اینجا قلابم رو وارد میکنم، یه دونه پایه میبافم. توی فضای 2 زنجیره ببینید 2 تا پایه بافته میشه و به همین ترتیب این باف رو انجام میدم. یه جاهایی احساس میکنید که اگر روی پایه‌ای که اینجا هست هم باف نزنید اوکی هست، میتونید مثلا 2 تا پایه توی ببینید توی این فضا ببافید به این ترتیب و یه پایه روی پایه ادغام اینجا دارم میبافم. خب توی این قسمت ما این فضاهای 2 زنجیرمون یه ذره بزرگتره نسبت به این قسمت ها. خب نسبت به اینها ما این قسمت رو میتونیم 2 تا پایه توی فضاها ببافیم، یه دونه پایه روی پایه بلند. توی این قسمت ها اگر احساس کردید که این تیکه ها کوتاه هست میتونید فقط توی فضاهای 2 زنجیره بیاین و 2 تا پایه ببافید، یعنی روی پایه بلندش پایه نبافید. ولی اگر احساس کردید مثلا یه جا احساس میکنید که 3 تا پایه ببافید بهتره، یعنی هم توی فضا ببافید و هم روی پایه بلند، اشکالی نداره، اصلا مسئله نیست که حالا تعداد پایه هاتون یه جاهایی ببینید اگر دیدین زیاد شد و چین چینی شد یعنی تعداد پایه ها زیاد هست. فعلا که من با همین فرمول پیش میرم. ببینید 2 تا پایه میبافم توی فضای 2 زنجیره، حالا این قلابم هم تهش گیر میکنه، و یه دونه پایه روی پایه بلند میبافم و نخهای اضافه هم همونطوری که گفتم همه رو لابلای بافتتون مخفی کنید. ببینید 2 تا پایه تو فضا و یه دونه پایه رو پایه بلند. همینطور پایه کوتاه دور تا دور میبافیم و همونطور که بهتون گفتم قسمت های بالا یعنی از این قسمت کاهشی ها به این طرف که ما اینجا
ساده بافی کردیم اگر نیاز بود فقط 2 تا پایه توی این بخشا ببافید. اگر احساس کردید تعداد پایه هاتون زیاده و چین میخوره، اگر دیدید نه صافه 3 تا پایه هم میبافید، همین رو ادامه بدید. من تا انتها این رو میبافم و اینجا بست مخفیش رو هم بهتون میگم و بعد 2 مرحله دیگه این باف داره و بعدش هم که دیگه تموم میشه کیف خیلی خوشگلمون. خب من اینو تموم کنم پس. خب آخرین پایه رو که میبافم حدود 15 سانتی از نخم رو نگه میدارم و قطعش میکنم. بست مخفی میخوایم بزنیم. خب برای بست مخفی این نخ رو وارد سوزن میکنم و ببینید این پایه‌ای که اول وصل کردیم و زنجیر زدیم اینو رها میکنم، میام توی پایه دوم به این صورت سوزنم رو وارد این پایه و زیر گندمی میکنم و بعد میام توی همین پایه‌ای که نخ ازش عبور کرده و در اومده توی لوپ پشتی و لوپ سوم گندمیش رو ایجاد میکنم و یه بست مخفی میزنم. حالا این قسمت رو چسب ماتیکی میزنم به این ترتیب و بعد این نخ رو زیر این پایه ها وارد میکنم به این صورت. این هم از بافت قسمت لبه کار که یه جور تمیزکاری حساب میشه. خب نخ اضافه رو کات میکنم. حالا این هم از این طرف اضافه هست. هرچی نخ اضافه است یا لابلای کار باید مخفی بشه یا کات بشه. خب حالا میتونید این قسمت رو هم مجدد بخار بدید. خب ما الان باید بیایم و اینها رو هم بذاریم مرتبش کنیم و این قسمت دسته رو میتونید همینطور پهن استفاده کنید، ولی پترن اصلیش این قسمت رو اومده و به هم دوخته. خب یعنی من این کیف رو الان قشنگ مرتب بذارم از یک جایی، خب مثلا توی این قسمت ها، توی این رج هایی که به صورت ساده بافی بود بعد از این پایه ها شما میتونید بیاین و این قسمت ها رو به هم بدوزید و کاری هم نداره با نخ و سوزن. حالا من بهتون میگم. خب پس اول یه بخار بدید که این قشنگ مرتب رو هم قرینه بایسته و کیفتون مشکلی نداشته باشه به این صورت. خب و بعد بیاین و این قسمت رو به هم وصل کنید. حالا من فرض میکنم که این قسمت رو وصل کردم چون الان بخارش نمیتونم بدم، بعدا میخوام بخار بدم. حالا باید بیاین برای قسمت بندینکش یه بافت بزنیم. برای بندینک میخوایم بافت بزنیم و ما باید این دوتا، ببینید این دوتا بخش وسط رو در نظر بگیریم. خب حالا از این طرف یا از اون طرف فرقی نمیکنه. خب من میام اینجا و روی این پایه‌ای که در امتداد این پایه هست، ببین اینجا وسط کار هست دیگه، درسته؟ اگر بخواید خوب تشخیص بدید ما الان اینجا به این صورت اینجا 4 تا 1 2 3 4 تا فضا داشتیم اگر یادتون باشه قبل از اینکه اینجاها رو بیایم و کاهشی انجام بدیم. این 2 تا پایه وسط کیف رو میخوام بندینک بهش وصل کنم و اگر بخوام بشمارم میتونم از قسمت های کاهشی ها اینو اگر بدم بالا قشنگ مشخص هستش. ببینید اینو بدم بالا و این رو هم بدم بالا، این قشنگ این 2 تا بخش وسط ترین پایه ها هستش. میتونید هم بشمارید الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 14 16 18 تا. خب 18 تا از این طرف و 18 تا از این طرف باید از این فضاها داشته باشیم. 2 4 6 8 10 12 14 15 16 و 17 18 تا. eگر یادتون باشه ما 40 تا فضا داشتیم. خب حالا میام نخم رو وصل میکنم و شروع میکنم به این قسمت شبیه همین بافته میشه. خب چیز جدیدی نداره. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم و بعد میام توی این پایه‌ای که در امتداد این هست یه دونه پایه بلند میبافم. خب بعد 2 تا زنجیره میزنم و بعد میام روی این پایه بلند، روی این پایه کوتاهی که اینجا بافتم دور بافیمون، خب روی این پایه کوتاه و
یه دونه پای بلند میبافم و عملا یه فضای دوخونه‌ای ایجاد میشه برای بندینکمون. حالا 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، کیف رو برمیگردونم و بعد میام و روی پای بلند، ببینید روی پای بلند میام و پای بلند میبافم. 2 تا زنجیره میزنم و بعد روی زنجیره سوم میام و پای بلند میبافم. خب و بعد 1 2 3 4 و 5 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم روی پای بلند میبافم. این آسونه. میتونید بندینک حتی چرمی بس کنید، ولی این مدلش اینجوریه، مدل اصلی کیف. 1 2 3 روی سومین زنجیره پای بلند میبافم و مجدد 1 2 3 کارو برمیگردونم، 4 5 کارو برمیگردونم و اینجا پای بلند میبافم. 2 تا زنجیره میزنم و روی سومین زنجیره میام و پای بلند میبافم. خب به این ترتیب دوباره 1 2 3 4 5 برمیگردونم کارو، روی پای بلند میبافم. 1 و 2 و روی سومین زنجیره پای بلند میبافم به این ترتیب. ببینید حالا ما حدود 5 ردیف یا 6 ردیف باید این باف رو بزنیم. الان 5 ردیف بافتم، دوباره یه ردیف دیگه هم میبافم که بشه 6 تا. 3 4 5. خب بعد اینجا تست کنید بچه ها اینو. خب تست کنید ببینید که نسبت به دست بافتتون، نسبت به نخی که دارید استفاده میکنید، چون گفتم نخهای متفاوتی میتونید باف بزنید. نختون رو قطع نکنید چون هنوز کار داریم باش. خب این رو بیاین داخل کیف بذارید، اینو بذارید باشه دیگه داخلش. خب و بعد اینو تست میکنیم که این الان روی این قسمت قرار بگیره، این اوکی هست یا خیلی بلنده. خب ببینید اینجا، چون اینجا دکمه میخوره و من 2 تا دکمه دارم، حالا نمیدونم کدوم یکیشو استفاده کنم، یا این رو استفاده میکنم یا این دکمه، بعدا تصمیم میگیرم. خب شما میتونید دکمه هم نزنید، این رو صاف بدون به صورت رفت و برگشتی پای کوتاه بزنید و دکمه مگنتی بزنید، هر شکلی که دلتون بخواد میتونید این رو باف بزنید. پس این به خودتون بستگی داره. من فکر کنم یه رج اینو کوتاه کنم بهتر باشه چون خیلی بلنده به نظرم. حالا سایزشو با متر الان اندازه میگیرم که شما ببینید. خب پس شما این قسمت رو تست کنید، چون که قاعده خاصی نداره که من بگم حتما باید طبق این قانون سلیقه‌ایه. خب حالا من این رو 5 رج بافتم، شده ببینید 8 سانت شده تقریبا. اوکی هست 8 سانت، چون که یه تیکه اضافه هم میخوام بهش ببافم. خب حالا میخوایم یه دور بافی بکنیم و حلقه برای این دکممون ایجاد کنیم. خب حالا میخوایم یه دور بافی بکنیم که این قسمت هم محکمتر بشه هم قشنگتر بشه. خب اینجا که کارمو تموم کردم یه دونه زنجیره میزنم و میام توی تمام این فضاهایی که دارم 2 تا پای کوتاه و روی این پایه ها یه دونه پای کوتاه میبافم. ببینید اینجا یه دونه، بذار اینطوری کنم شما راحت تر ببینید، یه دونه پایه توی این فضا، دومین پایه رو میبافم، اینجا یه دونه پایه میبافم توی فضا 1 و 2 تا پایه، روی پایه یه دونه. خب بعد اینجا 1 و 2. خب روی پایه یه دونه پایه میبافم، بعد تو این فضا 2 تا پایه میبافم، بعد یه دونه پایه میبافم و توی فضایی که دارم 1. خب ببینید 1 و 2 تا پایه میبافم. خب حالا نخمو قطع نمی کنم، میام روی این پایه کوتاه ها بست میزنم. خب این نخ رو میبرم پشت اینطوری
که بتونم از زیر بست بزنم، نخم رو هدایت کنم به این طرف. قلابم رو تو این پای کوتاه میکنم و نخ رو میگیرم بست میزنم. تو پای کوتاه بعدی نخ رو میگیرم و بست میزنم. ببینید وقتی بست میزنید بستتون خیلی محکم نباشه اینجا چین بخوره. خب روی این پایه بست میخوره، خب روی این پایه بست میزنم و این قسمت رو با بست هدایت میکنم. عملا اینجا محکم میشه و نخم هم به اون طرف هدایت میشه و الان میتونم توی پایه ها بیام و توی این فضاها بیام و پایه ببافم. این نخ رو هم اینجا لابلای کار مخفی میکنم. نخمون هم هدایت شد به این طرف به همین راحتی. خب حالا من دونه دونه اینها رو میبافم تا برسم به قسمت لبه کار. خب به این ترتیب بافتم رو انجام میدم. ببینید لبه کار مرتب شد. خب به این فضا که میرسم یه دونه زنجیره میزنم که یکم اینجا فرم تیزی خودش رو حفظ کنه که میخوام بیام این طرف. میام 2 تا زنجیره میزنم، ببخشید 2 تا پای کوتاه میبافم، بعد 4 تا زنجیره میزنم که عملا جا دکمه بشه. خب 3 و 4 یه فضا برای جای دکمه ایجاد میکنم. بعد میام توی این فضا و 2 تا پای کوتاه میبافم به این ترتیب. خب توی این فضا 2 تا پای کوتاه میبافم، بعد بست میزنم به این اولین پایه. حالا اینجا میتونید همینجا رهاش کنید ولی به نظر من اینجا با زنجیره خیلی قشنگ نیست، هرچند که میره زیر دکمه. برای اینکه این قسمت محکم تر بشه من میام این کار میکنم، یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم و دوباره روی این پایه ها یه رج پایه کوتاه میبافم و توی فضای زنجیرمون هم 4 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید 1 2 اینجوری کارم قشنگتر میشه و محکمتر میشه. 3 و 4 ببینید اینطوری. بعد میام روی این تیکه هم 1 2 و اینجا ببینید این 2 تا رو پایه بافتم. بعد میام و عملا سوزنم رو بر میدارم و یه دونه پایه رو رها میکنم. تو پایه بعدی میام و بس میزنم و این بس روی اون یه دونه‌ای که رها شده قرار میگیره و به این ترتیب این هم میشه قسمتی که اینو کات کنم. این هم میشه قسمتی که ما برای دکمه در نظر گرفتیم. خب حالا شما این دکمه رو قشنگ میدوزید به قسمتی که باید بدوزید. حالا دکمه هم سلیقه‌ای هست بچه‌ها دیگه، خودتون دوست دارید دکمه بزنید، هر شکلی که دلتون میخواد میتونید این قسمت رو تزیین بکنید دیگه. اگر شما با نخهای مکرمه کتان پنبه هم این کار بکنید، همونطور که اول ویدیو گفتم میتونید با نخهای پلی استر این بافت رو بزنید. این بافت از اون بافتاییه که خیلی قشنگ میشه. مثلا شما میخواین کیف تو این مایه ها داشته باشید ولی حالت مجلسی باشه، میتونید با مثلا نخهایی که یکم اکلیل دارن یا حتی از این پولکی ها هستن روی کار رو ببافید و داخل کار ساده باشه یا رنگ ها با هم متفاوت باشه. خیلی میتونید، دستتون باز هست. خب و اینجا من حالا تصمیم میگیرم که این دکمه رو میخوام بذارم. ببینید این دکمه میدوزم بهش یا اینکه این دکمه، بعدا تصمیم میگیرم ببینم چی جوری میشه. خب اینو بهتون گفتم، این تیکه رو هم بهتون بگم که دیگه کیف ما عملا تموم شده باشه. من این قسمت رو حتما باید بخار بدم قبل از اینکه
بدوزم و اینجا نمیتونم الان اتو ندارم بخار بدم. خب این قسمت رو هم بچه ها شما به هم میدوزید یا با قلاب به هم بست میزنید. خب و از داخل این شکلی میشه. خب به این صورت. خب برای اینکه آموزش رو تکمیل بکنم و دیگه خیالم راحت باشه سوالی ندارید، اول از همه خیلی مهمه که تعداد پایه هاتون رو قشنگ اینجوری این چارخونه ها رو روی هم بذارید که کج نشه دسته و بعد بیایم به هم بدوزید. حالا من هنوز تصمیم نگرفتم که از کجا بیام این رو بدوزم. شما میتونید از این قسمت ببینید این کیفه که داخل قرار گرفته، اگر بخواید راحت این در میاد چون تا میشه میتونید درش بیارید. خب میتونید از این قسمت ها، یعنی از این قسمت تا این قسمت کیف، فقط دقت کنید که باید قرینه باشه، یعنی تعداد رج هاتون رو بشمرید. خب من اینو حتما باید بخار بدم اینو سر جای خودش قرار بگیره. تعداد رج ها رو بشمرید. مثلا ببینید ما از این رج یا از این رج میتونیم این کار رو انجام بدیم، یعنی از جایی که ما 6 تا سوراخ داره این کارمون و دسته کارمون 6 تا فضا داره، میتونیم بیایم از رج اول 6 تایی، نه از رج دوم 6 تایی، این طرف هم همینطور. حالا چطور اینها رو با هم بدوزیم این دیگه به خودتون بستگی داره. میتونید لوپ های پشت جلویی این پایه و لوپ پشتی این پایه رو اینجوری بگیرید و اینها رو به هم بدوزید. میتونید بست بزنید، این خیلی به خودتون بستگی داره، یا حتی میتونید این دوتا لوپ وسط رو به هم بگیرید. ببینید یا اینجوری بدوزید یا این لوپ جلویی این طرف لوپ پشتی اون طرف رو بگیرید یا بست بزنید. این واقعا خیلی سلیقه‌ای هستش و شما خیلی راحت میتونید این کار رو انجام بدید. من ترجیح میدم که این لوپ هایی که دورتر هست رو به هم به صورت بخیه مانند اینجوری وصل بکنم. ببینید اینطوری. خب به این صورت این دوخت رو انجام بدم. ببینید لوپ جلویی پایه که طرف خودم هست و لوپ پشتی پایه که اون طرف هست. به این ترتیب من اینها رو به هم وصل میکنم و اینجا این نخ رو در انتها قشنگ لابلای کار مخفی میکنم. خب به این ترتیب. پس این هم از کیف خیلی خوشگل و خاصی که حالا اتو شده و مرتبش رو اول ویدیو بهتون نشون دادم، چون که من اینو باید تموم کنم، بعد البته باید بخارش میدادم اول. به این صورت بچه ها خب اینو بخار بدم مرتب بکنم و به این صورت این کیف خیلی خوشگل و خیلی جذاب و گوگولی آماده شد. امیدوارم که این آموزش رو هم دوست داشته باشین. حتما نظراتتون رو برام بنویسید. من بهار عسکری هستم و باعث افتخارمه که توی این کانال آموزش های بسیار ناب و یونیکی رو در خدمتتون هستم.